اصلا فکر نمی کردم که وحشی بافقی چنین وصیت‌نامه قشنگی داشته باشه. گوش کن. روز مرگم هر که شیون کند از دور و برم دور کنید. همه را مست و خراب از می انگور کنید. مرد غسال مرا سیر شرابش بدهید. مست از همه جا حال خرابش بدهید. بر مزارم مگذارید بیاید واعظ. پیر میخانه بخواند غزلی از حافظ. جای تلقین به بالای سرم دف بزنید. شاهدی رقص کند جمله شما کف بزنید. روز مرگم وسط سینه من چاک زنید. اندرون دل من یک قلم تاک زنید. بر مزارم بنویسید وفادار برفت. آن جگر سوخته خسته از